سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم، پوریا هستم و خیلی خوشحالم از اینکه دوباره در برابر دیدگان پرمهر شما عزیزان دلم قرار دارم. موضوع ویدیوی امروز در رابطه با بیماری است که خیلی ها شاید در رابطه با اون اطلاع نداشته باشن و فقط با شنیدنش بترسن. بیماری هپاتیت و انواع اون، راه‌های درمانیش و خلاصه هر آنچه که راجع به این بیماری باید گفته بشه رو خدمتتون امروز خواهم گفت. و همچنین هر هفته ما در این چنل ویدیوهایی با موضوعاتی توی این سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها و انواع موضوعات پزشکی خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک بکنه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو حالت حال قرار بدید و همچنین چنل ما رو به دوستان آشنایان خودتون معرفی بکنید. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمندتون بی‌نصیب نگذارید. بیماری هپاتیت در کل بیماری التهاب کبد، ایجاد درد و تورم در بافت کبد رو بیماری هپاتیت مینامند و علل‌های مختلفی به وجود آورنده این تورم و التهاب هستن که بر اساس این علل انواع مختلفی برای بیماری هپاتیت ما داریم و در نظر گرفته میشه که در ادامه خدمتتون خواهم گفت. به صورت کلی مصرف مشروبات الکلی و انواع ویروس های مختلف علل به وجود آورنده نوع از بیماری هستند. نوع A، B و C بر اثر ویروس به وجود میان و مصرف بی‌رویه مشروبات الکلی عامل دیگری است که میتونه باعث التهاب کبد و به وجود آمدن هپاتیت بشه. هپاتیت نوع A بیماری که توسط ویروس هپاتیت نوع A به وجود میاد و باعث میشه که کبد دچار درد و تورم بشه، اما این بیماری خفیفترین نوع بیماری هپاتیت هستش و خطرناک نیست، اما مصریه و به راحتی میتونه از فردی به فرد دیگه منتقل بشه. راه‌های انتقال هپاتیت نوع A: خوردن غذای آلوده، خوردن آب آلوده، تماس با فرد آلوده و ضعف بهداشت هستش. همچنین این بیماری از طریق رابطه جنسی، دهانی و مقعدی قابل انتقال هست. علائم ویروس هپاتیت نوع A شامل استفراغ‌های ناگهانی و خیلی شدید، احساس گیجی و خواب‌آلودگی، تحریک پذیری، زرد شدن پوست، تب، درد در قسمت پایین شکم، ادرار تیره و دردهای عضلانی هستند. برای درمان هپاتیت A هم باید خدمتتون عرض کنم که این بیماری خفیفیه، نیاز به درمان خیلی خاصی نداره و با استراحت کافی، رژیم غذایی سالم و پرهیز از مصرف مشروبات الکلی به سادگی قابل درمان هستش. هپاتیت نوع B که خودش به دو دسته حاد و مزمن تقسیم بندی میشه. هپاتیت نوع B شایع تر از هپاتیت نوع A و تنها تفاوتی که داره با هپاتیت نوع A اینه که تنها از طریق جنسی منتقل میشه. هپاتیت نوع B، هپاتیت نوع B ها در واقع نوع خفیف هپاتیت نوع B که از زمان اطلاعات ها تکمیل بهبودی حدود 6 ماه به طول خواهد انجامید. بعد از بهبودی هم این ویروس به طور کامل از بدن خارج میشه و در این نوع از ویروس کبد آسیبی نمیبینه. اما هپاتیت نوع B مزمن، این نوع از هپاتیت بیماری شدید و خطرناکیه و در واقع سیستم ایمنی بدن نمیتونه حریف این ویروس بشه و ممکنه دوره بهبودیش بیش از 6 ماه طول بکشه. خود بیماری هپاتیت نوع B مزمن به دو نوع فعال و غیر فعال تقسیم بندی میشه. هپاتیت نوع B مزمن فعال در اون کبد دچار التهاب و تخریب میشه و به علت تعداد بالای ویروس در بدن باید سریع درمان شروع بشه. اما هپاتیت نوع B مزمن غیر فعال در واقع این ویروس در بدن وجود داره، اما به دلیل اینکه فعالیت نمیکنه کبد آسیبی نمیبینه و بیشتر از 6 ماه هم در بدن باقی خواهد موند. اما چون ممکنه که نوع غیر فعال هپاتیت نوع B مزمن تبدیل به فعال بشه، بهتره بعد از اینکه تست هپاتیت فرد مثبت شد سریعاً به درمان در واقع بپردازه و بدون درمان سپری نکنه.
راه‌های انتقال هپاتیت B همونجور که گفتم اصلی ترین راهش از طریق جنسیه، اما از مادر به نوزاد هم قابل انتقال هستش و همچنین از طریق سوزن‌های نوک‌تیز و سرنگ‌های آلوده هم قابلیت انتقال به داخل بدن رو داره این نوع از ویروس. برای پیشگیری از هپاتیت نوع B، واکسیناسیون نوزادان، واکسیناسیون مسافران بین‌المللی، خودداری از رفتارهای پرخطر جنسی و مراقبت‌های بهداشتی از همه نظر در واقع لازم هستش. برای درمان هپاتیت نوع B اول توسط دستگاه فیبرو اسکن مطمئن میشن که این نوع از هپاتیت نوع B فعال هست، غیر فعال هست، حاد هست یا مزمن هست و بعد از تشخیص دقیق نوع این هپاتیت علاوه بر درمان دارویی یک رژیم غذایی فاقد قند و چربی و دارای سبزیجات پزشک تجویز میکنه برای بیمار. و اما هپاتیت نوع C که خیلی ها اون رو با نام HCV میشناسند، نوع دیگری از ویروس هپاتیت هستش که با واکنش سیستم ایمنی بدن روبرو میشه و باعث التهاب کبد هم خواهد شد. مشکل این نوع از ویروس اینه که علائمش اکثرا به صورت خاموش در کبد باقی میمونه و به مرور زمان باعث مرگ سلول های کبدی میشه و در نهایت میتونه منجر به بروز سیروز کبدی و سرطان کبد هم بشه. اما وجود این ویروس درسته که گفتیم خاموشه، اما یک سری علائم هست که میتونه در واقع زنگ خطری باشه برای مبتلایان به این ویروس. این علائم شامل درد مفاصل، کم شدن اشتها و خستگی، تیره شدن ادرار، کاهش ناگهانی وزن، تورم در قسمت شکم و یا پا، خارش شدید پوست، دردهای شکمی به خصوص در قسمت راست شکم، تب، زرد شدن چشم، مدفوع رنگی. اگر این علائم رو مشاهده کردید حتما تست هپاتیت رو بدهید. اما راه‌های انتقال هپاتیت C، تماس با خون آلوده به این ویروس به هر طریقی باعث انتقال این ویروس میشه. همچنین استفاده از سوزن مشترک در میان معتادان تزریقی باعث انتقال این نوع ویروس میشه. از طریق انتقال خون به فرد، از طریق عضو اهدایی و از طریق روابط جنسی پرخطر هم قابلیت انتقال رو داره هپاتیت نوع C. برای پیشگیری از هپاتیت نوع C این اقدامات رو انجام بدید: استفاده نکردن از سرنگ مشترک، استفاده از دستکش‌های طبی برای کادر درمان در مراکز درمانی، اطمینان از سلامت و تمیزی سوزن‌ها در مراکز طب سوزنی و خالکوبی، نداشتن روابط جنسی پرخطر، استفاده از لوازم شخصی در آرایشگاه‌ها و مراکز زیبایی و همچنین یک نوع از هپاتیت رو داریم که هپاتیت نوع E هستش که بر اثر خوردن مواد غذایی آلوده به این ویروس منتقل میشه، اما مثل هپاتیت نوع A خفیفه و خطرناک نیست و احتیاج به درمان خاصی هم نداره. نوع دیگری از هپاتیت بر اثر زیاد خوردن مشروبات الکلی و ابتلا به سیروز کبدی به وجود میان و همچنین هپاتیت خود ایمنی هم داریم که زمانی که به هر دلیلی سیستم ایمنی بدن کبد رو عضو اضافه تشخیص میده و بهش حمله میکنه به وجود میاد که نادره، اما این نوع از ویروس هپاتیت رو هم داریم. در کل درمانهای این ویروس به درمان کلینیکال در واقع وابسته است و نمیشه درمان خانگی براش معرفی کرد. فقط میتونم بگم که چه زمانی باید به پزشک مراجعه کنید. زمانی باید به پزشک مراجعه بکنید که علائمی مانند مدفوع روشن، ادرار تیره، دردهای شکمی شدید، پوست زرد، از دست دادن اشتها و کاهش وزن شدید بدون دلیل و همچنین علائم شبیه به آنفولانزا رو در خودتون دیدید. همچنین در مورد هپاتیت های مختلف ما علائم اونها رو هم گفتیم. در صورتی که هر کدوم از این علائم رو به صورت شدید یا خفیف در خودتون ملاحظه کردید حتما به پزشک مراجعه بکنید و درخواست انجام یک آزمایش رو داشته باشید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.